بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند متعال در سوره یاسین آیه 40 می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. و همچنان خداوند متعال در سوره الانبیاء می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. دوستان، ما در رابطه به قرآن و جهان صحبت میکنیم، مسائلی که قرآن به اشاره کرده است ولی مسائل علمی است که به فکر و اندیشه انسانها و بشر تعلق میگیرد. خداوند بزرگترین نعمتی که برای انسانها داده است و عقل هست. عقل یگانه همون نعمتی است که انسانها خیر و شر توسط عقل خود شناسی میکنند. لذا خداوند متعال عقل را مخاطب قرار میدهد که ای عقل، تو باید به کار بیفتی و از تو باید استفاده شود. پس همین عقل است که ما توسط عقل خود جهان را میشناسیم، توسط عقل زیبایی جهان را میشناسیم، توسط عقل خوب و بد را شناسایی میکنیم. اگر انسان عقلی نمی داشت، همانند دیگر جانوران تنها به خورد و نوش مصروف می بود و دیگر هدف و غایه نمی داشت. لذا خداوند متعال انسان را می گوید که انسان، تو دارای بزرگترین نعمتی هستی که او عقل هست و آفریدگار عقل خداوند هست. پس خداوند متعال انسانها را می گویند که در این جهان پهناور باندیشند، فکر بکنن تا بدانن این جهان عظیم پروردگار عظیمی دارد، این جهان پهناور آفریدگار زیبایی دارد. پس جهان بدون خداوند آفرینشش ممکن نیست. آیات را که خدمت شما تلاوت کردم دوستا در رابطه به همین مسائل جهان صحبت می کند. در سوره یاسین آیه 40 خداوند متعال فرمود: لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. معنایش است که نه خورشید می سازدش که دریابد ماه را و نه شب سبقت کننده است بر روز، یعنی پیش از او انقضای روز آمده نمیتواند. و هر یکی از خورشید و ماه و ستاره ها در آسمان سیر و شنا میکنند. ببینید چند مسائل خداوند بیان کرد. اولیش که لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر. بزرگترین اجسامی را که ما در آسمان میبینیم، در روز آفتاب هست و در شب مهتاب هست. این همون دو کتله بزرگی هست یا دو اجسام یا اجرام بزرگی است که تمام انسان ها را میبینن. لذا خداوند متعال همون چیزهای مشاهد یعنی که ما را میبینیم، ما را به تدبر در همین مسائل متوجه نموده است که ای انسان ها شما ببینید شمس یعنی آفتاب یا خورشید آفتاب، همین آفتاب است که وقتی که طلوع می کند جهان را روشن می سازد. از حرارت آفتاب استفاده می کنیم، از انرژی آفتاب دیگر کائنات استفاده می کند و روشنی آفتاب دیگر نعمتی است. پس طلوع آفتاب به معنای شروع روز هست.
غروب آفتاب به معنای آغاز شب هست. طلوع مهتاب به معنای شب هست. پس خداوند متعال بعد از او فرمود ولللیل سابق النهار. لیل یعنی شب، نهار یعنی روز. پس در اینجا چند مسئله یاد شد. اولی است که خداوند شمس گفت، شمس تعلق به نهار دارد، به روز دارد، لذا خداوند شمس گفت و نهار گفت. و بعد از قمر گفت و لیل گفت. قمر مهتاب میگوین، لیل شب را میگوین. مهتاب چی وقت طلوع میکند؟ در شب طلوع میکند. در روز هم مهتاب است ولی ما نمیبینیم، چرا که روز آفتاب روشن نموده است. روز آفتاب روشن نموده است. وقتی که این آفتاب غروب کرد جهان تاریک شد. وقتی که جهان تاریک شد ما انسان ها به چشم سر دیگر کائنات را میبینیم که بزرگترین از او از نظر دید ما، نه از نظر وجودی یا از نظر جرمیش، مهتاب است. یعنی مهتاب به ما خیلی نزدیک است، لذا او را میبینیم. همگی میبینه، در جهان همگی مهتاب میبینه. ستاره های است که میلیون ها بار از مهتاب بزرگتر است ولی ما نمیبینیم، خیلی کوچک میبینیم. او را ستاره ها میگوین. و مهتاب ولو که کوچک است به ما نزدیک است، به اهل زمین ما او را روشن میبینیم. خاص طور که به شب 14 برسد که قرص مهتاب پوره میشود، همه انسان ها او را میبینند. پس خداوند متعال چی فرمود در این آیه متبرکه؟ اولی را فرمود که لا الشمس ینبغی لها ان تدرک القمر ولا اللیل سابق النهار و کل فی فلک یسبحون. چند مسئله یاد شد دوستا. یک مسئله است که لا الشمس ینبغی لها ان تدرک القمر. آفتاب هرگز مهتاب را گیر کرده نمیتواند. تدریکو به معنای چیز؟ به معنای است که درک کرده نمیتواند. به این معنی است که خداوند برای هر یکی از این سیاره ها و ستاره ها مدارهای را تعیین کرده است که در همون مدارش میچرخد. مثلا این مدار چیز؟ آفتاب است و این مدار مهتاب است. خداوند برشان مسیری را تعیین کرده است که در همین مسیر چی میکنن؟ یسبحون، میچرخن. شاید شما در کتاب‌های ساینس دیده باشین همین سیستم مسیر یا سیر آفتاب، دیگر سیاره ها، مهتاب، زمین، که همش یک شکل دایروی را داره. اینجا آفتاب است، بعد مثلا ستاره های مشهوری که است یا سیاره های مشهوری که است به نام عطارد و زحل و پلاتون و دیگر ستاره ها که ذکر شده است، که این همون سیاره ها است که به ما نزدیک است و علما او را کشف کرده است به همین نام هایش. پس خداوند چی فرمود؟ که لا الشمس ینبغی لها ان تدرک القمر. این آفتاب هرگز مهتاب گیر کرده نمیتواند. تدرکو به این معنی است که هر دوش با هم جمع شده نمیتواند، که با هم بچسبند، با هم نزدیک شوند. نه خیر، این مسیر مهتاب است و این مسیر آفتاب است. آفتاب از مسیرش طغیان کرده نمیتواند، مهتاب از مسیرش طغیان کرده نمیتواند. هر یکی در خط سیر خود روان است. هر یکی در خط سیر خود روان است. شما ببینید، یک مثالش رو بگویم. مثال حسیش است که همه جاده ها یا سرک ها که برای ماشین ها یا موترها درست شده است، شاید دیده باشین جاده یک طرفه، دو طرف است. یکی رفت است، یکی آمد است. از این طرف می روین و از اون طرف می آین. هر جاده رفت و آمد تقریبا گنجایش مثلا اقلا دو موتر یا دو ماشین داره. 2 3 4 5 6 7 8 10
تا در هم داره گنجایش، که به این معنی است که همین 10 ماشین در همین جاده یا در همین سرک رفته میتواند. در اینجا همین 10 خط، یا اگر ما او را کمی چی بکنیم، مختصر بسازیم، این را به 3 خط تقسیم بکنیم و یا به 4 خط تقسیم بکنیم. خط اولیش که دست چپ میآید، این را میگه خط سریع. ماشین هایی که سرعتش زیاد هست، یعنی امو آخری اندازه سرعت مجاز، آخرین اندازه سرعت مجاز، مثلا نشته کرده 100، 120، 140، 160، یا نشته کرده این باشه. به این معنی است که این همون اندازه معین سیر هر راننده هست که میتواند تا این اندازه همون ماشین و موتور خود به حرکت باندازد، ولی از این تجاوز کرده نمیتواند. این خط سری میگوید. در پهلوی خط سری این خط چی است؟ سیر موتورهای معتدل یا متوسط سیر دارد، تیز نیست. اولش تیز بود، سریع هست، دومش کم آهسته است، سومش بیشتر آهسته است. که این خط سومی را غالبا به خودروها یا موتورهای بزرگ درست کرده می باشد، چرا که سرعت اونها خیلی کم است، باردار می باشد، وزنش زیاد می باشد. اینها نمیتونه که در خط سری بروند. و خط چهارمی برای چی است؟ مجاز است و یا درست شده است برای موتورها یا ماشینهای پلیس یا ترافیک یا امبولانس ها که در حالات عاجل از او استفاده می شود. در حالات عاجل این 4 خط هست. این به چی معنا دارد؟ از نگاه قانون ترافیکی هر خط برای خود یک معنای خاصی دارد. این خطی که رنگ زرد دارد به معنی است که این به خاطر سیر ماشین ها، موتورهای عاجل، همانند موتورهای چی؟ موتورهای ترافیکی، پلیس، آمبولانس که بیمارا را نقل میکند، یک حادثه عاجل می باشد، یا مثلا یک شخص بزرگ میخواد عاجل به همون منزل مقصودش برسد. این خط سیر درست شده است، این انسان ها درست کرده است. اگر همین 3 خط در هم بر هم بخورد، سیستم در هم بر هم میخورد. مثلا یک خودرو بیاید از این خط به خط سری، به این معنی است که اونجا احتمال هر خطر است. احتمال چیست؟ هر خطر است. شاید یک حادثه رخ بدهد، شاید تصادم 2 ماشین 2 خودرو صورت بگیرد، شاید این خودرو یا این موتور بزرگ چی شود؟ چپه شود، منقلب گردد. این هم از چیست؟ یعنی امو حوادث است که در ماشین ها یا موتورها رخ می دهد. پس این خط سیر کی تعیین کرده؟ انسان ها تعیین کرده است. همچنان خداوند برای تمام کائنات فضایی، برای تمام کائنات فضایی یا برای تمام اجرام فضایی مسیر را تعیین کرده است که باید در همون مسیر خود حرکت کند، که این مسیر قرآن عظیم‌شان به واژه یسبحون برای ما چی کرده است؟ شرح نموده است. کل فی فلک یسبحون، کل فی فلک یسبحون. مثلا در سوره یاسین آیه 40 هم خداوند فرمود و کل فی فلک یسبحون، و در سوره انبیاء آیه 33 فرمود کل فی فلک یسبحون و هو الذی خلق اللیل والنهار والشمس والقمر کل فی فلک یسبحون. یسبحون چرا که در هوا یا در فضا جاده ها نیست، او یک فضاست، فضاست، ولی در اونجا هم خطوط سیر تعیین شده است.
و یک مثال فضای دیگهش خدمت شما عرض بکنم. امین طیاره ها یا مثلا هواپیماهایی که در فضا سفر میکنن، روزانه هزاران هواپیما و یا طیاره ها سفر میکند، انسان ها را از یک جا به جای دیگر نقل میدهد. این هواپیما یا این طیاره از خود خط سیر معینی دارد، از خود خط سیر معینی دارد که باید در همون خط خود حرکت بکند. اگر کمی از مسیرش دور شد یا اشتباه کرد، با خطر سقوط روبرو می شود یا با خطر انفجار روبرو می شود. لذا این سیستمی چیست؟ انسان ها درست کرده است، ولی راهنمایی را خدا درشان کرده است. راهنمایی علمی که انسان ها هر قدر پیشرفت ترقی کنند، باز هم راهنمای انسان ها، معلم انسان ها خداوند متعال است. خداوند متعال می فرماید در قرآن عظیمشان: و علم الانسان ما لم یعلم. یا در سوره رحمان خداوند متعال می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس والقمر بحسبان. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. خلق الانسان علمه البیان. علمه البیان یعنی علمه از تعلیم گرفته شده است. کی به انسان تعلیم داد؟ خداوند. مثلا در مورد آدم علیه السلام خداوند متعال می فرماید: و علم آدم الاسماء كلها. علمه، این علمه فعل است، فعل متعدی هست. معناش چی است؟ معناش چیه؟ و علم الله آدمه. پس معلم انسان ها و بشر هم خداوند است. خداوند معلم انسان ها و بشر هست. این تکنولوژی و پیشرفت انسان هایی که ما را میبینیم و روزانه انسان ها ترقی میکنن، این در نتیجه همون علم است که خداوند برای انسان ها داده است. در نتیجه چی است؟ علم است که خداوند متعال برای انسان داده است. پس دوستا، در قرآن بندشین، در جهان بندشین تا پروردگار لایزال الله شما درست بشناسید، عقیدتان درست شود، ایمانتان قوی شود و نهایتاً از اهل بهشت قرار بگیرید. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.